نک نه همین بخوام برم احترام غیابی هم طلاق خسما بی اسماعیل دویزن اونم سکنه تا ناراحت نکن عادی سيدي بتسلتي نومي بتسلت كورني بتسلى نورد ملا أورن نورد خال هرت تستل سلامتی سلامتی تا میرت پیاز چه یا نه چیزی شاگو اما سوزن نزدی به پیاز زنجی گفت پیاز شد نه سرمایه نیست سرمایه راحت سوال ستونه کورونه سامیار بخواستیم بام زرد چه من زیم سرا و من دوش رفتم بیونه به او هم بس متى ایگه بر سر اون زندگی متى بران سر اون زندگی نخه همیشه میتوبی بابا میشه میتونه سه رفتی تی بود تو دنیا سی بود توره همش کاری چرا تو مشکل هزار تا مشکل داری میخواستم بیام سامی شواب برای تی بود یا نه رئیس فرقی میکنه سیچه من از گفت چه چیزی گفت من چیش گفت هیچی واش گفتم بیا تا برام قیابی طلاق مگم بچل میاردار میام تی زندگی کنم تختنای اصلا ایما این رسم نارین چون بخوام طلاق چشی از طرفی آیره به ما اگه طلاق بسونین از زیره از اون طرف هم میای گاه سر ناری طلاق بد نیست خوبه خیلی خوام دکترم ما خیلی بلاسه بود قبلا چه بود نه زود داشتی تو بچه بیام از یافت بیمه نیدش کار الان هم زود چه خاص زنی بزرگمو بزرگتر آبیون عقلم رسی من یه روستا نه زیاد آنیم بچه بیام نه ماجبا بچه بی چی مروسی کرد رفتن تی آمونه بزرگم بای با تا قهرم بزرگ بردمش هم قبول نچ که به اون امید به اون شخصیه وقت خطا تلفی کنی نه راحت سیکو برای خود باید تلاش کنی سی خود هیچ چنی تلسیش تلاش برای تلاش تبسو دست بسیت تبیه بیتری بیایی زندگی کنی تیما نه پیشاف زارتا ماشه داری نیستو بیام سرباری شما ایران خطرناکه ایران هر روز معمولا خانیانی رو اذیت میکنی ایمانه ما احتمال دار خموی رو بره باید بری تلاش کنی تلاق بسونی میاد بسیار تضعف کنی بسیار خیلی نیاز داره نباید چند بیاد ما کسی اذیت میکنه من با همه چی سازم با همه نداری سازم با طلبکاری سازم این کسی من مالی اذیت کنه اعصابم سی ساحل سامیار خورده سی با خود نوردی شویرو خسی نداشت برمش متنونی توریه
اصلا کلا این چند ماه چی دو کرش خبرینی عصبی آبی اسمع سلامتی ببوشی حالت تو خوبی سلامتی چه اومد؟ قربونت چه اومد رایده؟ هم تازه اومد تازه اومد دیگه خستیم زیم بسم و در سیچه؟ سی رسمت قدیمی که به زور یه چیز مجبوری کنیم بدنشی وقتی به زندگیش ناراضی بود مجبوره بسی پیش یا بسه نمیشه ای؟ دوباره هم استادن؟ باید یه فکری با حالت کنیم باید خون برم تلاق تا بسونم آیده من قسم میره نیره نه همین بخوام برم احترام غیابی هم طلاق بسونم بخوام شکایت کنم به او قبول نکنه همین به اون به او میشه میتوری هیچ شد سالش نکنه حدسی من تلاق شدم که راه راست داتش کنم توی نه به او میشه مخالف خمون آیده ما اینقدر این گوشش خوندیم فینا من سی بتیل من ده هر طور بو ام خشتنا ایتر اصلا بیام تی بو یا تی شا ولی مد تا بچه دارم نی ترام بتیل ما بیل کنم گناه دارم بتیل اون چه شو کنم تو باید اولویت ولید بچه بچه تا باز ضبط کنی حتی وابی ختم ازیت تا بوزد بچشی اولویتت باید بچه بود باید درست ادب شو کنی پند شو بری چه مثل ای نسل بار نه باید نسل جدیدی بسازه چی رسمه دی قدیمی اصلا قبول ناشه تو باید کاری کنی که بچه‌ت وظیفه شناس بود نه مثل بوشو آبو چه معلومی الان کو طرفه نه فکر بچه‌ت شه نه فکر تنه آخیگو خستی میتونه اذیت میکنه اونم بگم چی سو نظرت چی کنم ماجا باید برای یه وچیدی بجری میری خیلی کار دارم آینده خیلی میری مردم خان روستا و افراد شیعانی خانی ما اذیت کنیم ما یه کاری انجام دیم روستا خیلی خطر میشه باید برای وچیدی بجری تلاش کنی کار کنی خود سر پای خود بالاست نه با این چیه میردی چند داشته کار کنی وچید بجری تا تلاف تا بسونی باشن دست بچه تا بجری برای یه گوشه یه کلبه درست کنی سی خد بچه راحت بچه برای مدرسه درس بخونه به جای برس بی طوری که بشینی و ناراحتی و آغوره بجری هیچی درست نی هیچی با ناراحتی و جریه درست نی هر کاری باید هم خیلی تلاش بکنی هر کاری هم خیلی بکنی ما پشتی مسیحی نو من تیشا گفتم شازار تا مشکل تو داری خب نونیستی که نباید برای که به او خوش از اول مخالف خواست ترخمون میشه خواست کاری کنه بازور حرف خشه و کرسی بشونه کار دل خموناش دل خمون بی اهمیت ترین چی بیتش یعنی اسماعیل انصاب فای روسی کنه باید دل خوش روسی کنه نه باید تصمیم بگیره تم باید زندگی خود تصمیم بگیره نه باید ناامیدا باید تلاش کنی تا بچه تجه پوکی مادر شوهرت هزار تایده شاید ساده اسم رد بود ولی نباید کوتاهی با جیوزاری چی درست نی بود بری دست بیا ما چند روده منی باقیم قراری باقت ترش کنیم اگر ترسم یه کاری سیتی زورم برای سر کار تو باید کار کنی کار نیستیم این روستای ما زیاد کار نهاره ولی سعی کنم باید برم طرف شهر این شهر اگه کار پیدا کنم یرم هر طوری آبو یرم کاری کنم اگه خواستیم اذیتم نکنم
اول اولویت این که بتری میرد زاب و هر میرد زابی بعد برای فکر خب کار بس فعلا میرن نیست و چه بخوام وجدا اونو مثلا هیچ تصمیمی نونم تصمیم جرام زندگی بیا بودش به نخت ناراحت نکن. بیا اونای تصمیم سی تمیز. هایده ما الان نیرو کار مویینه یه دون گل داری ضبط شو کنیم درخت پاچنی کنیم او یاری کنیم درخت درخت هر سه کنیم فیلن باغبونی کار بود بدون حیوان دارش مواظبتی کنیم ایتری بیا امیر کار کنی تخمون اما جواب پمخی یه روستایده هم بیشاید زایده این تمام میتونم بیام این کار میخی میرم میشه مثلا اگه بخوام ماشلون نکاره ماشلون یه خسیه طلبکاره لن که اگه پیام کنن دوباره اذیت میکنه بیترم خواهم برن دنبال کار بگردم هر طور یابی ایران دنبال کار یه جایی مشغول کارا بود ای بهش میرن اونو تو پرداخت کنم اگه بازم ورگرده هم یه چیز چندیه بدیلش من زیاده خیلی زیاده یه خورده پسنداز دارم برام کمکت کنم ولی فکر نکنم تمشکی زاب بدیت کنم نه مال با خیلی بالای بدیه تو خدا مزار تا مشکل داری به تو مرایی داری تقایی کنی این دور زمونه هرچه خوش مشکل داری سامی های به مدرسه سامی های در روز چه نرفت دومه این وی طرف نرفت با ایستان نزدیک عید مدرسه هر تعطیل کردن باید چند مدت ده من خسید بچه تنظیتی کنم نه بچه کارشونه داره من خم اذیتی کنه سایل خاص با آن سامیار که اصلا بای من خوبه یه کاری برشرده که مثل کر خوش بار اومده تربیت اشتباه ده همین یه نه آن وقتی درست تربیت نابود بچه ای میتونه بار یا هر چی به بچه یاد بگیرن بزرگ چابون همونه اجرا کن آده ما خیلی سختی چشی میرو تن باید هر سختی بچشی تحمل کنی نه باید کم بیاد خاطر بچه تن چوابی باید تموم تلاش خطا کنی من فقط به خاطر بچه مون دیختن یعنی قصد سختی چشیم فقط به خاطر بچه مون تحمل شد میرد مو اول مخبطه بیان چه روزی که اول خوبی رفتار اخلاقش راضی بیام نه خوبی ولی در حدی که هی بیام برفته لازمه یکی نه آشتمه خود یک زنده این بد نبی ولی صد کلان یه رفت اصلا هیچ آثاری بشنی حداقل یه زنگ اگه زنده بیه یه زنگی نباید بزنی رفتی کنان تری و طرف پرسیدو مزار کنی رفتم بیمارستانه لما رفتیم نفس شکور مزار رفتم دوستلش آشنایلش جلانتری بیمارستان هر جا که به ذهنت برسه رفتم هیچ آدرسی بش نهاد اصلا خوبی با هم هر روز یایدی ما نزدیک هر روز یایدی گه شاید کاری بکردین و ایمنی باغ بر بیاونه زندگی اونه که هرچه فکرش راحت بود بعضی اینکه بهترین جا زندگی آن سختی بچشه ایشاد دونین یه دونه واقعا دوست داریم و تا قلب یه دونه خیلی
همه آن وقتی یه چه بخوا همه تینه تر تحمل کنه ولی ما شرایطم باشا فرقی کنه من همون اول بچه بیان چی دامشی همه تینه باز تحمل کردم ولی یه چه میره ویلچر در رفت خبری بشنی واقعا دنی تران تحمل کنه باز بسیت لذت فکر میره ترسم مسئولش باز او خسی دارم اگه تقصیر کنه چی میره ویلچر در رفت تقصیر ما چه تقصیری دارم اسماعیل نت دوباره هرچی مجربات رو تو گوش بگی نه دوباره هرچی با گوش بگی رسه سرنوشت مکن حتی نیتران سی بچه من تصمیم بگیرم بچه کورنه درانسی شو تنجابی بچه نلش برام خاصه ما بی اسماعیل دویزن اونم چکنه تا ناراحت نکن عادی تو هر تصمیمی که بخوای بگیری ما پشت فقط قوی بود تو ناراحت نکن درانسی بچه لانی سوزه یه طرف اون کسی اذیت میکنه هرچی خان تحمل کنم هرچی تحملم تا خطان و سر اومده اونم گمسایده تو نباید رفتی تیبو یوم اول تیما و ایما بگفتی دریان تنه خیلی تکنی و سب رفتی تیبو به او کلن همی تنه نه کار اصلا کار با هم نارم باید فقیرم سکنه با هم نون یه اصلا بدبختی ای میره که بلچه رفت این شبا که ما چون کنیم یا میرم پیا کنم یا هم یه کاری کنم چه قیابی طلاق مبون واقعا اگه مثلا بخوام طلاق مبون ده ای بدهکاری لیت من هیچ رفت یا واقعا نارم که بخوام بدهیل بیان سرما خب تیگو مای ده هر تصمیمی که بخوای بگیری سرما و مجربای تری حساب کن ایما خنیه نیترین بیم و بویم حتما باید طلاق بگیری بعد بسو بداب خود تصمیم تا بگیر اگر دیدی کسی خواست حرفی بزنه اولین کس که پشتتم و مجربه تصمیم تا بگیر برای بازم فیشش کن هر کاری خاصی کنی یا دیدی میرت نومه یا هر چی ده بیوتی تصمیم تا بگیر بیوتی دست بسیت بگیری بیای میرو هایده نه گناه داره شخص روزا تا مشکل داریم یان اذیت میکنه بخوام بیام سرباری شوابو میتونم آیده مو حرفی که بعد زیرم شو امان بیا بی کارت مقدار فیلم میشه نه مجبور وسی سانار ساحل یکم وسیله بسو به مشکلت هم برطرف بیکنسی اش وسیله بسو فعلا لازم داری بیا نه برای ما لازم نداری فعلا ما لازم کنه داری وضعیتت به ما بهتره انشالله دست که و خدا در کمکت کنه ماشینت حالا سلامت انشالله که حدسی و خواب کنه تو دست در کار نکنه ناری خدا برای تا بیا تا ماشی بریم اسمال را آیده نه ماشی بود دوستاش برای برای به سلامت معظم خدمتی لک قربونه خدا بای بای وظیفه من تا مواظب خود بود
پیش کنان که من به تلون ندارن باید برم مواظب به تلون و هرچی هم دخستیم اذیتم کنه باید پشت پناه به تلون بود ندارن به تلون